بچه تابستون داره میاد و رو مخترین موضوع توی تابستون عرق کردن و بوی بد عرقه که خیلی انقدر وسواس دارن که به فکر بوتاکس کردن زیر بغل میافتن. حالا من یه محصول خیلی خوب اومدم بهتون معرفی کنم. البته چیز جدیدی نیست، همیشه بوده، ولی خب شاید خیلیاتون استفاده نکرده باشین، تجربه استفادهشو نداشته باشین یا فکر می‌کردین که براتون ضرر داره. بچه این کرمای ضد تعریق که این الان کرم ضد تعریق کریون ایتالیایی هست، هفته یک بار ازش استفاده می‌کنین. کلا روش نوشته کرم ضد تعریق هفتگی که شما مجازین هفته یک بار فقط ازش استفاده بکنین. بعد از حمام اندازه یک عدس زیر بغل میزنین. با شستشوی روزانه هم از بین نمیره، یعنی شما اگه هر روز دوشم بگیری این اثرش از بین نمیره، تعریق رو خیلی کم میکنه و نمیذاره بوی بد بدین. که ترکیباتش چیز بدی ندیدم، آلومینیوم، پارابن و الکل نداره، زینک داره، عصاره خزه ایسلندی داره و لانولین داره که نرم کننده است. کلا چیز بدی توی ترکیباتش نیست و خیلی راحت میتونید ازش استفاده کنید، ولی فقط هفته یک بار، بیشتر از هفته یک بار استفاده نکنید. ولی خب حالا اون تجربه که من از استفادهش دارم، بیشتر از هفته یک بار هم نیاز ندارین، چون اثرش میمونه واقعا، تعریق رو خیلی کمتر میکنه و اصلا بوی بد نمیدی.